قدم‌های مؤثر برای تحقق اقتصاد مقاومتی در بخش کشاورزی شهرستان پلدشت. سیب زمینی کاران پلدشتی که برای اولین بار در اراضیشون این محصول را زیر کشت برده بودند، با رعایت موارد مؤثر در کشت میزان قابل توجهی از این محصول را در هر هکتار برداشت می‌کنند. بذرهای اصلاح شده و روش‌های نوین آبیاری باعث شده که در هر هکتار 35 الی 40 تن سیب زمینی برداشت کنیم. حدود 200 هکتار از اراضی شهرستان پلدشت زیر کشت سیب زمینی رفته که از این اراضی پیش بینی می شود حدود 7000 تن محصول برداشت شود. برداشتی که علاوه بر درآمدزایی برای کشاورزان، منبع درآمدی هم برای کارگران شده است. برای هر هکتار سیب زمینی نزدیک به 40 الی 50 کارگر نیاز داریم. سیب زمینی چهارمین غذای اصلی مردم دنیاست که در ایران رتبه سوم مصرف رو داره و این نشان از اهمیت آن در سبد غذایی ایرانیان است و باید به این محصول توجه بیشتری شود. در هر هکتار از اراضی کشاورزی شهرستان پلدشت 40 تن سیب زمینی برداشت می شود که این رقم نسبت به میانگین کشوری 8 تن بیشتر است.